درودهای بسیار به شما عزیزان، همراهان در این کانال یوتیوب، هر کجا که هستید، هر کجای ایران و هر کجای جهان. خیلی از دوستان به من سفارش کردن، خود من هم متوجه این نکته بودم که به عنوان یک روزنامه‌نگار که شاهد انقلاب بودیم، شاهد اون چه که انقلاب نامیده شد در سال 57 من بودم، بیام و خاطرات خودم رو، دیده های خودم رو، مشاهدات خودم رو اونجوری که بوده گزارش کنم برای نسل جوان امروز و همینطور برای آیندگان. همه این تلاش رو خواهم کرد که به این موضوع تا اونجایی که در توانم هست حتما بپردازم، چون لازم هست که بدونن جوانان عزیز ما، نسل های آینده لازمه بدونن که واقعا بر سر ایران چه آمد، بر سر ایران چه آمد، بر سر نظام پیشین چه آمد و چرا چنین شد، چرا وضعیت به شکلی در اومد که بسیاری تصورش رو نمی کردن. چه دستانی به اصطلاح در کار بود، چه روندی داشت اوضاع، چه کسانی آتش‌بیار معرکه بودند، چه کسانی به مسئولیت‌های خودشون در ارتباط با ایران و مردم ایران عمل نکردن و رویدادهای مختلف. من به هر حال میبخشید گو که فقط بر عرصه فرهنگ و هنر میبخشید بیشتر می نوشتم، می گفتم و فعالیت داشتم، اما این عرصه قطعا جدایی از عرصه سیاست نیست، به خصوص در سال 57 که به کلی تمام گوشه و کنار زندگی همه ما مربوط شد به اونچه که در ایران میگذره. در عرصه سیاسی تحولاتی که پشت پرده چندان آسان نبود تشخیص دادنش. این نبود که یه عده‌ای از پادشاه ایران ناراضی بودن، از نظام ناراضی بودن، آمدن یک اشعاری گفتن، یک صحبتایی کردن، یه عده‌ای هم آمدن دو سه تا راهپیمایی کردن در خیابون و پادشاه ایران هم ناچار به ترک کشور شد و بعدم حکومت سقوط کرد و تموم شد رفت با دو سه تا راهپیمایی و چند درگیری و چندین تیراندازی هوایی و چندین تیراندازی به ناچار علیه برخی از تظاهر کننده. این نبود. بارها من اینو گفتم که یک دیدید که آهنگ رو میسازن، به هر حال شعری گفته میشه، خواننده انتخاب میشه، حالا آهنگ قراره براش بسازن، اعضای ارکستری هست، یک کسی باید بیاد چه کنه، تنظیم کنه آهنگو. مثلا در موسیقی سنتی ایران مثلا تار اگر هست، تنبک اگر هست یا ضرب هست یا ستاری قراره بذارن یا ویولونی مثلا در اونجا باشه یا اینها، چقدر نقش اول و کی داشته باشه، نقش چقدر ضرب باشه، در چه دستگاهی هست، چگونه و چگونه تنظیم کننده آهنگ. در موسیقی های انواع موسیقی دیگه هم همین. در موسیقی پاپ مثلا به خصوص مثلا ما در ایران واروژان رو داشتیم که استاد این کار بود و بعدا کسان دیگری مثل بسیار دیگه پازوکی ها رو داشتیم و کسان دیگری در موسیقی های سنتی و غیر سنتی. انقلاب و هر حرکت اجتماعی هم چنین هست. هر حرکت اجتماعی هم چنینه. خاکنما نمیشن مردم یک مرتبه بیان در خیابون. خمینی خوابنما نمیشه که اون روز شروع کنه که داد و قال کردن و سر و صدا کردن و حرفایی بزنه. خمینی خواستار اجرای قانون مشروطه میشه، یک روزی دیگه میگه نه قانون مشروطه هم نه، شاه باید برود. و میبینیم بقیه هم سر بیرون میارن و اقداماتی دیگه. و بعد من اینجا میخوام به یک آدم بپردازم، به مجموعه و فرصتهای بعدی به کسان دیگه حتما خواهیم پرداخت.
به کسی به نام سید جلال الدین تهرانی. جوانان امروزی بعید میدونم که همشون اسم این شخص رو شنیده باشن. یک اهل بازار بود و یک خانواده مذهبی و بعد در عرصه سیاسی هم بعدها، یعنی یک خانواده بازاری، اهل بازار، و بعدها میاد و چه میشه؟ در عرصه سیاسی سفیر میشه، مشاور وزیر میشه، به مقامهای مختلفی میرسه و مورد اعتماد دستگاه حکومتی است. بسیار هم مورد اعتماد. هوادارانی در دولت‌های مختلف داره و در دربار هم روابطی داره. عرض کنم خدمت شما، میان ببینید فاجعه ها اینطور هست که این فاجعه های 1 2 3 بغل هم جمع میشن. تنظیم کننده آهنگ که در همین واشنگتن نقشی داشتن و در اروپا داشتن، در جاهای مختلف که مربوط میشد به ایران و حتی در منطقه خلیج فارس، که چه پولهایی رسوندن به خمینی و دار دسته اون، و در شمال آفریقا امثال قذافی، و در کشورهای عرب که میگن مانند اسد، و به هر حال مجموعه. آقای سید جلال تهرانی پادشاه ایران ناچار به ترک کشور میشه. بحث بسیار طولانی است، میدونم. چرا ناچار میشه؟ چه عواملی هست؟ چه اسراری هست؟ چه گفته شده به پادشاه ایران که اصرار داره که از ایران بره؟ این بخشی صندوقچه اسرار انقلاب ایران. پادشاهی که تمام وجودش عشق به ایران و مردم ایران هست. دست کم دیدیم دیگه، الان دیگه جای تردید نیست. چه میشه که ناچار میشه ایران رو ترک کنه؟ آیا تهدیداتی بوده؟ همون تهدیداتی که به شکل عملیش بعدها در مورد، نمیخوام مقایسه کنم اون افراد رو با محمد رضا شاه پهلوی، ولی همون تهدیداتی که در مورد کسانی مانند صدام، مبارک، قذافی و اینها به اجرا در اومد. گفته شده افراد صاحب اطلاع به خاطر شغلی که داشتن در پشت پرده گفتن، و جمله من از دکتر هوشنگ نهاوندی، میبخشید، از دکتر هوشنگ نهاوندی اسم میبرم که ایشون مثلا گفتن که مذاکرات هایزه چون جزئیاتش بیرون نیومده، بعضی ها اطلاع دارن، بعضی جا اومد روی ارتشی ها فشار آورده بود که لهتون میکنیم اگر اعلام بیطرفی نکنید. من نه تایید میکنم نه تکذیب. جزئیات مورد اعتماد به هر حال باید یه روزی بیرون بیاد که چه گفته های جزئیاتش بین سفیر آمریکا، دیگران با محمد رضا شاه پهلوی در جریان بوده که ناچار به ترک کشور شد. چون بسیار بعید بود این اقدام. ایشون برای حفظ ایران، داستان اون پیام رو هم که دیگه بسیار دربارهش صحبت کردن که پیام تحمیلی بود، برای حفظ ایران، یک پارچگی ایران، حفظ نظام سلطنت، شورای سلطنت تشکیل میده طبق سنت و آنچه که قانون اساسی مشروطه پیشنهاد میکنه. رئیس این شورا رو سید جلال الدین تهرانی انتخاب میکنه، شخصی که اشاره کردم. 23 دی ماه پادشاه ایران خیالش راحت میشه از اینکه دولت رأی اعتماد گرفته از مجلس، دولت بختیار، و شورای سلطنت تشکیل میده. شورای سلطنت به ریاست آقای سید جلال الدین تهرانی. اظهاری نخست وزیر قبلی هست، آقای سمیعی درش هست، از مقامات
دولت‌های پیشین و همینطور آقای سعید رئیس مجلس شورا و گفته شده که تیمسار رحیمی هم بوده تایید نشده و کسان دیگری. به هر حال آنچه که وظیفه شورای سلطنت به ریاست جلال الدین تهرانی هست ایفای نقش مقام سلطنت هست. پادشاه هست در غیاب ایشون، نایب السلطنه شهبانو خواهد بود، ولیعهد که سر جای خودش هست، سمتش حالا خارج از ایرانه. نظام و ساختار نظام پادشاهی ایران، پادشاهی مشروطه ایران حفظ بشه. شورای سلطنت هست. پادشاه ایران اگر نیست، این شورا همون خلأ نبودن فیزیکی ایشون رو در حرم قدرت حفظ می‌کنه. 23 سید جلال الدین تهرانی. ایشون کارش چی هست؟ یعنی شما جوانان عزیز، گفتم توضیح دادم، آیا کارش این هست که بلند شه بلا فاصله شال و کلاه کنه، راه بیفته بره پاریس به ملاقات روح الله خمینی، اون که با تمام پیام هایی که گرفته، تمام دستانی که در کار انقلاب بودن و شاه ایران رو ناچار به ترک ایران کردن، با قطعا تهدیداتی که جزئیاتش رو در آینده برملا خواهد شد. خب شما پاری نفل و شاتو چه کار دارید؟ آیا از شما تقاضا کرده آقای خمینی که بیاد اینجا مذاکره کنیم چطور ایران را حفظ کنیم؟ خیر، خمینی الان قدرتی پیدا کرده که شاه باید برود، آماده داره میشه که بیاد ایران. این شما هستین که دست بالا رو دارید. و در همون زمان هست که اتفاقا حالا خیلی حرفای کج و کوله‌ای زدن. بختیارم پیشنهاد کرده بود مذاکره، ولی وقتی گفتن شرط این است و آن است، گفت چون این نیست، ما هیچ شرطی رو نمیپذیریم، مسئله ایران هست. استعفا بدم از سمت خودم بعد بیام خمینی رو بپذیرم، همچین خبرهایی نیست. آقای خمینی هم میتونن ایران بیان، برن قوم بشینن، هیچ فعالیتی هم حق ندارن بکنه. اگر تو سیاست نعلین و عبا و عمامه رو بذارن کنار. این حرف زدنشون موقع بسیار خطرناک بود. یعنی نپذیرفت هیچ شرطی رو از طرف دار و دسته خمینی. واسطه هایی بودن این کار کردن، آقای جبهه ملی رفتن و استعفا دادن و بمانن. ولی آقای جلال الدین تهرانی 5 روز بعد از اینکه چون این مأموریتی بهش داده میشه، بلند میشه میره نفلشاتو. آقای خمینی هم میگه ایشونو من به شرطی میپذیرم که استعفا بده از مقام به اصطلاح رئیس شورای سلطنت. خب شما اگه قراره برید در اونجا که با خمینی مذاکره کنید به عنوان رئیس شورای سلطنت ایران برای حفظ ایران به یه مصالحه‌ای برسید، اگر قرار استعفا بدید، دیگه این چه معنی داره اصلا دیدن خمینی؟ به عنوان جلال الدین تهرانی میریم این تمرگی اونجا. جزوه همون تنظیم آهنگی است که تیر خلاص رو علنا جلو دوربین ها و صدها خبرنگار آماده به نظام پیشین بزنن با استعفای جلال الدین تهرانی. میبینیم صحبت های جلال الدین تهرانی رو با اصرار تمام سید جلال الدین تهرانی 5 روز بعد از اینکه رئیس شورای سلطنت شده، اونجا بریم استعفا بدیم. شما قدر قدرتمند باید بگید شمایید که شرط بذارید برای دیدن خمینی، نه اونها استعفا بده بعد بشیم سوال دیگه. چه فقط هدف نمایش فروپاشی
نظام پادشاهی است با استعفای جلال الدین تهرانی. یکی دیگه از تیرهای خلاص که تیر خلاص بعدی رو به طور کامل عملا بی‌طرفی ارتش میزنه. جلال الدین تهرانی رو میبینیم 28 دی ماه 1357. Téhéraniste, c'est la démission. Votre démission, c'est du conseil de régence que vous avez appelé l'ayatollah Khomeini. مبنی بر غیر قانونی بودن آن شورا، آن را غیر قانونی دانسته کنارگیری کردم. از خداوند واحد و اجداد طاهرین و ارواح مقدسه اولیاء اسلام مسئلت دارم که مملکت و ملت مسلمان ایران را در ظل عنایت حضرت امام عصر عجل الله تعالی فرجه از هر گزندی مصون داشته و استقلال وطن عزیز ما را محفوظ فرمایند. محمد الحسینی جلال الدین سید جلال الدین تهرانی. خب مشاهده کردید دوستان عزیز، این جلال الدین تهرانی است، سید جلال الدین تهرانی. ادبیات رو هم دیدید. این هاست نکاتی که به نظر من جوانان ایران و نسل‌های آینده، قطعا پژوهشگران در آینده به این نکات خواهند پرداخت، خیلی با وقت و فرصت و وسعت بیشتری. ولی آنچه که در این روزها و این روزها که در این حال یادآور همون سال 57 هم هست، چون این روزها و شبهایی لازم هست دونسته بشه که تمام کاسه کوزه ها سر یک بعد از انقلاب شکسته نشه، چون وقتی یه بعد بشه بقیه ابعاد دیده نمیشه و وقتی بقیه ابعاد دیده نشه قضاوتی که بهش میرسیم قضاوت ناقصی است، راهگشا نخواهد بود، ما رو به طرف یک آینده نمیبره. یکی از گرفتاری های اساسی ما در این 40 چند ساله همین بوده، تک بعدی دیدن یک رویداد مهمی مانند انقلاب 57. آقای جلال الدین تهرانی، شما قضاوت کنید که مأموریتش چی هست، وظیفش چیه و اقدامش چه هست و چه کسانی این رو تحمیل کردن به ریاست شورای سلطنت. این رو من هنوز اطلاعات دقیق چندانی ندارم، به دنبالش هستم، پیدا کنم حتما با شما در میون میذارم. آدمی که هر از چنگایی در عرصه سیاسی ایران پیداش میشد، حتی رد پاهاش هم مثلا در سالهای اشغال ایران هم ما پیدا کردیم و چه میشه در جنگ دوم جهانی و چه میشه که یه همچین نقش عظیمی رو به ایشون میسپرن با همه اطلاعاتی که هست درباره اینکه چندان آدم وفاداری به نظام نیست، فقط به صرف مذهبی بودن. انگار که خمینی با اینکه مثلا طرف آدم مذهبی است مثلا بیاد حالا کوتاه میاد، اون داستان چیز دیگری است. انتخاب جلال الدین تهرانی توسط چه کسانی، چه دستگاه‌هایی، چه سازمان‌هایی، چه دولت‌هایی تحمیل شد یا زمینه چینی شد، امیدوارم به اطلاعات دقیق دست پیدا کنیم و باز میگم وظیفه خودم میدونم این اطلاعات رو به هر شکلی که هست به طور دقیق و قابل تایید در اختیار جوانان عزیز بگذارم. امیدوارم نظر خودتون رو راجع به چنین برنامه‌هایی برای من بنویسید که آیا مفید میدونید و ادامه اون رو
و کنجکاوی های خودتون رو، جوانان عزیز، کسانی که قربانی این مجموعه ارکستراسیون 57 شده که قطعا از زیر این آوار مصیبت ها بیرون خواهند آمد. تردیدی نیست. آینده بهتر در انتظار ایران هست به همت مردم ایران.